آقای مارکانی در هفته گذشته اومد خفن‌ترین طرح خانه‌سازی در تاریخ کانادا رو ارائه کرد. Today, I'm announcing that my new Liberal government is flipping the script on housing with a new approach to build faster, build smarter, and to build more affordably. یعنی ایشون گفتن که دولت کانادا قرار 500,000 خونه در سال بسازه. And we're going to unleash the power of public-private cooperation at a scale not seen in generations. Our goal is to double the pace of housing construction to almost 500,000 new homes every single year. یعنی دیگه حرف زدن بسه و قراره به عمل برسیم و خونه سازی کنیم. ما اومدیم حساب کتاب کنیم ببینیم که این طرح خونه سازی چجوریه. شهاب یادت یه چیزایی کلکولیشن داره یادم میاد، ما یه بار دیگه هم مثل که این حرفا رو شنیدیم، یه بار حساب کتاب کردیم. ولی آقای ترودو تلافیشو در آورد. روز جمعه با تمام قوا، با تمام تیم اومدن که خفن‌ترین طرح خانه‌سازی در تاریخ کانادا رو به نام جهاد خانه‌سازی در کانادا معرفی کنن. Today, we are releasing the most comprehensive and ambitious housing plan ever seen in Canada. ایشون طی این کنفرانس خبری اعلام کردن که 3.9 میلیون، یعنی نزدیک به 4 میلیون خونه تا سال 2031 میخوان بسازن. We're talking about almost 3.9 million homes by 2031. که دوباره آقای ترودو گفت تا سال 2031 برنامه‌ای که ما داریم 3,900,000 خونه می‌خوایم بسازیم، بیشتر از اونی که لازم داریم قراره بسازیم. اول بریم این عدد رقم رو نگاه کنیم ببینیم چقدر این عدد و رقم منطقیه. میایم اینجا توی ماشین حساب کامپیوترمون 3,900,000 خونه. امسال سال 2024 هستیم تا 2030 6 سال، 2031 هم 7 سال. فرض میکنیم که این تا سال 2031 منظور تا آخر سال 2031، یعنی یک سال هم ما ارفاق میکنیم با آقای ترودو. 7 سال این رو تقسیم بر 7 سال میکنیم، میشه سالی 557,000 تا خونه. اونایی که توی صنعت ساختمان فعالن توی این کشور میدونن که ظرفیت ما یه چیزی هولوش 210,000 تا 215,000 تا 220,000 تا بیشتر در سال نیست برای خانه سازی. خب حالا این رو تقسیم بر 365 روز در سال میکنیم، میشه 1526 خونه در روز. تقسیم بر 24 ساعت میکنیم، ساعتی 63 خونه. تقسیم بر 60 میکنیم، دقیقه 1 خونه و 6 دهم خونه ما باید بسازیم. یعنی الان که شما ویدیو ما رو داره نگاه میکنید مثلا هولوش 10-15 تا خونه باید درست شده باشه. چقدر منطقی؟ این هیچ منطقی پشت سرش نیست. یا آقایون عدد رقم نمیدونن، یا ساختمون درست کردن بلد نیستن، یا یه چیز دیگه هست. صحبت اون کاتالوگ یادتونه؟ اون کانکس هایی که قراره بره بیفته توی حیاتا اسم اون دارن میذارن خونه. اون آلونک هایی که قراره یه گوشه ای توی حیات درست بشه اسم اون هم میذارن خونه. میگن آقا 2 میلیون خونه ساختیم، مثلا آپارتمان، هایراز، کاندو، نمیدونم تان هاوس خواستیم، 2 میلیون ساختیم، 2 میلیون دیگه هم اون کیسه خیاری هست که ساختن. همونجوری که میبینی این حرفا رو ما یه بار دیگه هم قبلا شنیدیم. یعنی در اپریل سال گذشته هم همین حرفا رو دولت آقای ترودو، آقای شان فریزر که وزیر مسکن بود، همین حرفا رو اومد به ما گفت. واقعا فکر میکنم این ماه آوریل رو به جای اینکه اپریل فولز دی بذارن اپریل فول مانث باید بذارن دقیقاً، چون مثل اینکه این دروغا رو خیلی دولت فدرال عادت داره در ماه اپریل بیاد و به شهرونداش بگه که ما سالی 1 میلیون خونه میسازیم. واقعا رو میخواد. به قول انگلیسی ها یه ضرب المثل دارن میگن fool me once shame on you, fool me twice shame on me. یعنی یه بار منو خر کردی، یه حرفی زدی، گول زدی منو، تقصیر تو بود، ولی دفعه دوم دوباره تقصیر منه. پس بریم با هم دیگه مکس ماندی این هفته رو ببینیم که چه خبر شد و چه داستانایی در هفته گذشته پیش اومد. من مهرام ارجنگی هستم، ریل استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت Ultimate Mortgage and Finance Solutions.
با مکس مانده 7 آوریل 2025 با شما هستم. همونطوری که میبینید برنامه ما در مورد سیاست کانادا است، در مورد مسکن، وام مسکن و حوادثی که در کانادا اتفاق میفته. با یه نگاه طنز و شوخی هم توش داریم. اینه که اگه این سبک برنامه ها رو دوست دارین حتما توی کانال یوتیوب ما سابسکرایب کنین، اون زنگوله رو هم فشار بدین که نفر اولی باشین که میبینینش. لایک و سابسکرایب که مال اینستاگرام بود، لایک و فوروارد و دوست آشنا، خلاصه یادتون نره با هم دیگه بریم برنامه رو ببینیم. این هفته همونطوری که خدمتتون گفتم آقای مارک کارنی اومد همون شعارهایی که آقای ترودو یک سال پیش با اون گروه دالتونا با هم دیگه اجرا کردن گفتن، دوباره این دفعه اجرا کردن. اون دفعه گفتن 1 میلیون خونه میسازیم، بعد کلکولیت کردیم دیدیم 570,000 تا خونه در سال. این دفعه آقای کارنی اومد گفت 500,000 تا خونه در سال میسازیم. واقعا نمیدونم اینا از کجا این عدد رقم ها رو در میارن، چه جوری در میارن. انگار همون گروهی که اون دفعه نشسته بود طرح‌ها رو برای آقای ترودو نوشته بود، همون جلد کتابه رو عوض کرد، تپ داد دست آقای کارنی، گفت آقا بیا همین حرفا رو شما بزن. تازه این دفعه بدتر هم شد. اون دفعه میگفتن آقا ما پول ارزون میدیم، وام ارزون تر میدیم، تکس و کات میکنیم که بیلدرها برن بسازن. این دفعه آقا کارنی دیگه گندشو در آورد، گفت اصلا دولت میخواد بیاد خونه بسازه. The first part of our plan is to create an entirely new entity, Build Canada Homes, a lean, mission-driven organization that will do several things. First, it will act as a developer on new affordable housing projects. یعنی من نمیدونم دیگه یواش یواش از کشور سرمایه‌داری کاملا داریم میریم سمت کشور سوسیالیستی و کمونیستی و سبک کوبا و اینا. دیگه شما خونه قرار نیست بسازیم، ما خودمون میسازیم، خودمون میفروشیم، خودمون قیمت میذاریم. آقا دولت فدرال طبق قوانین و قانون اساسی کانادا دخالتی در ساخت مسکن نداره. باید تسهیل کنه، کمک کنه و دولت‌های استانی وظیفه ساخت مسکن دارن. دفعه پیش آقای ترودو کلی پول خرج کرد، اگه یادتون باشه 11 خورده میلیون دلار فقط دادن یک کاتالوگ بسازن، همین کاتالوگ خونه کیسه خیاریا که قرار بود بسازن. مورد بعدی اون کاتالوگ خانه‌های پیش ساخته بود، خونه‌های جعبه توت فرنگی و جعبه پرتقالی و کیسه خیاری. اگه ویدیوشو ندیدین میتونین برین تو کانال ما ببینین، سرچ کنین برای کیسه خیاری میبینین لوگوشو. به هر صورت اون کاتالوگی که قرار بود درست بشه الان کاتالوگ رو پیدا کردن، ورژن 1940ش رو دارن آپدیت بکننش ورژن سال 2024 که انواع مختلف خونه توش باشه. In fact, they adopted designs that many will remember as victory homes or strawberry box homes that can be observed right across the country. این قسمت رو با هم دیگه بریم ببینیم. خب میایم اینجا دوباره این خونه رو رد میکنیم، میریم صفحه 12، میبینیم که آقا این کاتالوگ استاندارد شده 11.6 میلیون دلار خرج داره که از ورژن 1940 تبدیلش کنم به ورژن 2024. 11.6 میلیون دلار برای کاتالوگ میسازیم. کاتالوگ خونه نمیسازیم، کاتالوگی که بریم خونه بسازیم. و الان هم آقای کارنی دقیقا همون حرفو داره میزنه. خونه های پری فابریکیتد، خونه های برای قشر کم درآمد و اصلا خونه برای فروش نیست. ظاهرا اینا همه باز هم دوباره همون طرحهای رنتال و ایناست که همون جوری که مال پارسالیا به جایی نرسید مال اینا هم به جایی نخواهد رسید. و فقط موندم چطور یه نخست وزیر با یه لشکر آدم میاد سال گذشته این همه پول خرج میکنه، این همه طرح میده بیرون، یه دونش هم اجرا نمیشه. هیچ کس هم نمیپرسه آقا شما چیکار کردی، این پولا چی شد، چرا این اتفاق افتاد، چرا اجرا نشد. بعد هیچ، خداحافظ شما، من رفتم، نخست وزیر بعدی میاد اونم همین حرفا رو میزنه. سال بعد اپریل 2026 اگر 500,000 تا خونه ساختیم من اینجا میام خودم ریز میکنم جلو در این خونه برای شما ببینین که اگه اینا این کارو کردن. هممون کاملا واضح میدونیم که این اتفاق نمیفته. ولی خب چه عرض کنم، بالاخره مردم یه سریشون دوست دارن این حرفا، براشون خوب، به نظرشون خوب میاد و رأی آقای کارنی همونجوری که میبینین در نظرسنجی ها بالا رفته. برای اینکه ببینیم رأی آقای کارنی از چه قشری داره میاد، بهتره بریم به نظرسنجی یه نگاهی بندازیم، دیتیلش رو با هم دیگه ببینیم.
خب همونجوری که میبینید توی این جدول، تو این قسمت آخرش از نظر قشر سنی، اوریج سنی کسایی که به گروه های مختلف دارن رأی میدن رو با هم دیگه بررسی کنیم. ببینید قشر 18 تا 29 سال 33% به کانزرواتیو پارتی داره رأی میده، 40% به لیبرالا. یعنی رأی بچه های 18 تا 29 سال به حزب لیبرال بیشتر. خب یه خورده نگاه کنیم ببینیم 18 تا 29 ساله کیا هستن. 18 تا 29 ساله جوانایی هستن که تازه دانشگاه اومدن بیرون یا تازه دارن میرن دانشگاه، دارن تحصیل میکنن. خب اینا بچه‌ای هستن که خونه بابا مامانشون نشستن، قشنگ بابا مامان ساندویچ رو درست میکنن میدن دستشون. دغدغه زندگی اینا اینه که مثلا فلان شاهپرک سپر در قاره مثلا آفریقا نسلش داره منقرض میشه، بریم مثلا کمک کنیم این شاهپرکو، یا اون لکلک سپر رو مثلا بریم نجاتش بدیم که مشکل محیط زیستی نداشته باشه. کلا تفکرات بچه‌های در این سن بیشتر سمت لیبرال بودن و حق و حقوق نمیدونم اردکا و شاپرکا و این اتفاقات هستش. خیلی با مسائل زندگی و خونه و خرج و مخارج درگیر نشدن، جابای خوب پیدا کردن، اکثرا شاید مثلا تو آیتی بودن، حالا یه جاب چند هزار دلاری پیدا کردن تو بیسمنت خونه پدر مادرشون دارن زندگی میکنن و سعی میکنن از حقوق اقلیت‌های مختلف، حالا از انسان‌ها گرفته، از حیوانات گرفته، شاپرکا گرفته، اردکا گرفته، از اونها حمایت کنن. بیشتر تو این تفکرات هستن. بعد که بریم قشر بعدی از 30 سال تا 44 سال میبینیم 43% دارن به حزب کانزرواتیو رأی میدن، 35% به لیبرال. اینا کسایی هستن که وارد ورک فورس شدن، خانواده تشکیل دادن، بچه دار دارن شدن یا دارن میشن و الان دستشون رفته تو جیب خودشون و تازه دارن میفهمن که ای بابا در دنیای امروز چه خبره، اینا پول لازم دارن، کار لازم دارن، خونه لازم دارن و گیر کردن و این شعارهای لیبرالی خیلی به دردشون نمیخوره. قشر بعدی 45 تا 59 هست که باز هم اینایی هستن که سالیان سال زحمت کشیدن و الان رسیدن به جایی که میبینن که بابا هنوز مورگیج خونه پیافت نشده، هنوز گیرن، هنوز باید بهره بانکی بالا بدن، بدهی بدن، بچه‌شون میخواد ازدواج کنه باید پول بدن برای خرج عروسی اون، باید پول بدن برای بچه‌شون خونه بتونه بخره چون بچه‌هاشون نمیتونن خونه بخرن. اینام همه توی این گرفتاری‌ها هستن که فکر میکنن که حزب کانزرواتیو احتمالاً براشون بهتر کار میکنه تا حزب لیبرال. قشر بعدی قشر 60 سال به بالا هستش. قشر 60 سال به بالا 38% به کانزرواتیو رأی میده، 45% به لیبرالا. حالا چرا؟ ببینیم قشر 60 سال به بالا کیا هستن. 60 سال اگر از 2025 برگردیم بریم عقب، یعنی برمیگردیم به 1965. خب اینا قشری هستن که بعد از جنگ جهانی دوم به دنیا آمدن و در فضای در حقیقت بیبی بومرایی هستن که در فضای بعد از جنگ جهانی دوم که امریکا و کانادا داشته رشد میکرده اینها هم باش رشد کردن. داستان هیپیا هستش اون سالا، داستان بیتلزا و اینا هستش، در فضای اون ضد در حقیقت امپریالیسم و با تفکرات چپی و اینا دوران تینیجرشون رو گذروندن. امروز هم که نشستن خونه هاشون پیاف شده، بچه هاشون سر و سامون گرفتن، در سر خوندن رفتن وکیلی شدن، دکتری شدن یا کارخونه شرکتی چیزی دارن، بچه هاشون هم به سر و سامون رسیدن و نشستن، خونه شون هم پیاف شده، یک کاتج هم پیاف دارن و مسافرت میرن میان، خیلی دغدغه مالی بانک و بهره و اینا ندارن و عملاً اون تفکرات دوران تینیجرشون کمکشون میکنه که در سنهای بالای 60 سال 70 سال هم هنوز به لیبرال ها رأی بدن. اینه که میبینیم این وسط قشر 30 تا 60 سال که داره صبح تا شب داره میدوه به هیچ جا نمیرسه، به این نتیجه است که لیبرال ها بهش کمک نمیکنن و احتمالاً کانزرواتیوها کار بهتری براشون انجام خواهند داد. از اینجا بعد میریم بخش دوم برنامه‌مون. اولش با پیام و بازرگانی شروع میکنیم و بعد میریم بخش دوم. این خونه‌ای که من توش امروز دارم برنامه اجرا میکنم یکی از لیستینگ های جدیدمون هست در یکی از بهترین محله های شهر آرورا. این یه خونه سمی دیتچد 3 خوابه هستش با بیسمنت آپارتمان که 4 تا سرویس بهداشتی داره، زمینش 38 در 124 فیت هست، دابل کار گاراژ داره، 2 طبقه هست، انقدر جاش خوبه که شما همین روبروتون میتونین پیاده برین شپردز بوش
اگه آشنایی داشته باشیم به منطقه آرورا میدونید که تریلای بسیار زیبایی داره. یکی از اون تریلا شپرد بوشه که اینا همه به همه کانکتد هستن، تا اوکریجز میره این روین ها. مدارس بسیار خوبی داره دور برش و دو قدمیش هم تمام فروشگاه ها و سوپرمارکت هایی که شما لازم دارین در خیابون بیوی و ولینگتون رو میتونید با فاصله چند دقیقه رانندگی کردن بهش برسین. اینه که فراموش نکنید اگر دنبال این مدل خونه هستین توی منطقه آرورا با من تماس بگیرین 416 880 68 34، یا اگر قصد خرید و فروش خونه دارین یا قصد گرفتن وام مسکن و وام بیزنس و اینا دارین، میتونین برین در وبسایت meetmax.ca سر ساعتی که خودتون وقت دارید 1 ساعت به صورت آنلاین یا حضوری با من وقت مشاوره بوک کنین که بتونیم ببینیم که چه نیازهایی داریم و ما میتونیم چجوری بهتون کمک کنیم. این خونه نزدیک گو ترین هست، نزدیک اتوبان هست، نزدیک مدارس خوب، پارکای خوب، یعنی هر چی لازم دارین دوره برای این خونه هستش. اما بریم ببینیم در بازار مسکن و مورگیج در تورنتو چه اتفاقاتی افتاده. همونطور که میدونین الان هفته اول ماه آوریل هستیم، در نتیجه اطلاعات ماه مارچ بیرون اومده. میتونیم با هم دیگه بررسی کنیم ببینیم که در ماه مارچ چه اتفاقی افتاده. اگه یادتون باشه گفتم ماه مارچ ماه بسیار کندی بود به نظر من. اون چیزی که ما در به قول معروف کف خیابون میدیدیم و تعداد لیستینگ‌ها و شوینگ‌ها میدیدیم، میدونستیم که ماه بسیار کندی هست نسبت به سال گذشته. اینه که اگه نگاه کنیم ماه مارس سال 2025 نسبت به ماه مارس سال 2024 تعداد خرید و فروش ها حدود 23.1% افت کرده. یعنی تقریبا 1/4 تعداد خرید و فروش ها کمتر شده. این علتش به خاطر همون تحریم های آقای ترامپ هستش که این بازار رو در حقیقت تمام بازارهای مالی رو تحت تاثیر قرار داده و تمام سرمایه گذاران موندن که چیکار باید بکنن، پولشون رو کجا ببرن. در مورد قیمت حدود 2.5% قیمت مسکن در ماه مارس نسبت به سال گذشتهش پایین اومده. 2.5% قیمت خیلی زیادی نیست با احتساب اینکه تعداد خرید و فروش هم کمتر شده. یعنی کسایی که عملا توی ماه مارس فروختن آدمایی بودن که مجبور بودن بفروشن و در حقیقت اتفاقی که افتاده اون خریداران تونستن دیلای خوبی بگیرن. اینه که توی این بازارهایی که خیلی بازارهای کندی هست، یه رکود توش داره، میشه همیشه به قول انگلیسی ها دیل خوب گرفت، قیمت خوب میشه خرید. اینه که اونایی که پول دارن و میخوان بخرن فرصت مناسبیه براشون که برن چیزی که واقعا دوست دارن با قیمت پایین بخرن. تعداد خونه هایی که لیست شده برای فروش حدود 28.6% نسبت به سال گذشته همون موقع بیشتر شده. یعنی آپشن خرید شما 28% بیشتر شده ولی تعداد خرید و فروش ما 25% پایینتر اومده. تعداد روزهایی که خونه ها توی مارکت میمونن که فروش برن نسبت به سال گذشته حدود 13.8% کاهش پیدا کرده. یعنی خونه ها طولانی مدت هر تو مارکت میمونن. انتظار نداشته باشین دیگه مثل سالهای قبل خونتون سریع بذارین بفروشین، باید برین حالا نگاه کنین حدود 30 روز تا 60 روز باید تو مارکت بمونین تا خونتون فروش بره. اینه که تا تکلیف ما با انتخابات کانادا مشخص نشه که نخست وزیر جدید بیاد و یک معامله جدیدی رو با ترامپ رقم بزنه، بازار مسکن همینطور خواهد بود، 2-3 ماه اینجوری خواهد بود و ولی بعدش که نخست وزیر جدید انتخاب شد و این تعرفه ها رو تونستن رفع و رجوع کنن با دولت ترامپ، احتمالاً برمیگردیم به مارکت معمولی و رونق معمولی که داریم و یواش یواش راه میافتیم. خب در مورد بازار مورگیج هیچ اتفاق خاصی نیفتاده، نه ریتی رفته بالا نه ریتی اومده پایین، نه خانی اومده نه خانی رفته. مردم همچنان باز هم با بهره های بالا دارن مورگیجاشون رو میدن. بعضیا دارن فکر میکنن که یواش یواش مورگیج با بهره های بالا رو بشکنن و برن مورگیج جدید بگیرن. من بهشون پیشنهاد میکنم که وایسین تا 16 اپریل ببینیم چه اتفاقی میفته. هفته بعد روز چهارشنبه 16 ماه آوریل بانک مرکزی کانادا یک بار دیگه میخواد انانس کنه که آیا ریت رو زیاد میکنه، کم میکنه یا ثابت نگه میداره. بعضیا میگن 25% میاد پایین، بعضیا میگن ثابت خواهد موند و پیشنهاد میکنم که ببینین که چه اتفاقی 16 هم میفته و بعد از اون میتونین تصمیم بگیرید. هر وقت هم خواستین میتونین با من روی وبسایت meetmax.ca 1 ساعت وقت مشاوره بوک کنین که با هم دیگه کیستون رو بررسی کنیم. اما قسمت سوم برنامه، بریم برنامه در شهر ببینیم چه خبره.
اما شهر ونکوور، شهری که همه به پولدارترین شهر کانادا معروف و فکر میکنن که همه خونه های میلیونی و آنچنانی اونجا دارن و شهر بسیار در حقیقت پولداری هست، یک برنامه‌ای داره میریزه که یه تاسک فورسی هست، یه نیروی ویژه‌ای برای جلوگیری دزدی از مغازه ها. یعنی انقدر از مغازه های اونجا، فروشگاه های ریتیل استورای اونجا داره دزدی میشه که حالا میخوان یه دونه نیروی ویژه درست کنن که جلوی دزدی از مغازه ها رو بگیره که ویدیوش رو با هم دیگه میبینیم. According to Vancouver police, shoplifting reports went up by 12% in 2024, year over year. It's one of the few crimes that we are seeing an increase statistically, but we know that it's way more than that. We know that these crimes are way underreported. The city is launching a retail security task force following a successful motion from ABC councillor Brian Montague, who wants to curb the violence store staff are experiencing. They're intimidating them, they're threatening them, they're pulling weapons on them, and they're assaulting them, and they're afraid to go to work. And I'm hoping that we'll come up with some real solutions that we haven't thought of yet that will help reduce those incidents. Over the next 6 months, stakeholders including police, businesses, legal experts, social service providers, and the provincial government will look at the root causes of retail theft and study what's working in other cities. This is a waste of time. How about we start it yesterday and just move forward and get this done before our city is just a trash can? Karen McSherry says the laws need to change. How about not catch and release? If I were a policeman and I arrested the same person 3 times in a week, and every time I arrested them, they were back on the street for me to re-arrest them. علت اصلی تعداد بالای این همه جرم و جنایت که جدیداً در کانادا زیاد شده، یکی از علتاش تغییر قوانین قضایی هستش که دولت آقای ترودو این قوانین را عوض کرد که هر کسی رو که میگیرن بلافاصله میتونن با یک وثیقه فردا صبح قاضی‌های دادگاه باید آزاد کنن، که چیزی هستش که آقای مارکانی در موردش صحبت نمیکنه، ولی آقای پالیف خیلی مخالفش هست و میگه ما باید این کار رو انجام بدیم و این قوانین رو برگردونیم که کسایی که به صورت مکرر در حقیقت جرم میکنن باید برن تو زندان و تو زندان نگه داشته بشن، نه اینکه 3 بار 4 بار 5 بار 20 بار 60 بار یه نفر میره جرم میکنه میگیرنش دوباره فردا صبح با یه قید وثیقه آزادش میکنن. مثلا طرف میره ماشین $150,000 میدزده، میگیرنش، بعد میره مثلا با $2,000 وثیقه از زندان میاد بیرون، دوباره فردا صبحش میره یه ماشین $250,000 میدزده. این چرخه باید یک جایی در حقیقت استاپ بشه که عجیبه که آقای کارنی در موردش صحبت نمیکنه ولی کانزرواتیوها در موردش صحبت میکنن و من هم خودم خیلی موافقم که این چرخه باید جلوش گرفته شه، چون این امنیت کل کشور پایه و اساس همه چی هست. یعنی اقتصاد و حقوق بشر و همه اینا در بستر امنیت رشد میکنه. اگر امنیت نباشه هیچ کدوم از اینا مفهوم پیدا نمیکنه. امیدوارم که از برنامه مکس مانده این هفته خوشتون اومده باشه. تا مکس مانده هفته بعد، خدا نگهدار.